بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، دوستان و یاران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه مسیح نور از راه دور از شبکه جهانی شارجه در خدمت شما حاضر هستم. در این برنامه میپردازیم به تلاوت آیه 12 از سوره اسراء. بعد از تلاوت این آیه میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. پس با هم گوشیان میسپاریم به تلاوت آیه 12 از سوره اسراء. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصیلا. بله، آیه 12 از سوره اسراء. و جعلنا اللیل و النهار. اللیل و النهار هر دو الف لام شمسی هستند و نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. را حکمش استعلاء چون فتحه داره. آیتین مد بدل هست. اگر توقف بکنیم روی آیتین میشه مد عرض سکون. آیتین میتونیم دو حرکت، 4 حرکت یا 6 حرکت بدیم. اما اگر عبور کردیم دیگه آیتین فقط مد بدل هست و مد عرض سکون دیگه از بین میره. فمحونا آیت اللیل. فمحونا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد و آیت اللیل باز اینجا مد بدل هست به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. باز اللیل مد اینجا الف لام شمسی است. و جعلنا آیت النهار باز اینجا مد جایز منفصل هست و آیه باز مد بدل هست. النهار الف لام شمسی. مبصرة لتبتغوا با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه و صاد از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. تنوین بعدش لام، ادغام بدون غنه. مبصرة لتبتغوا. تنوین بعدش لام، ادغام بدون غنه. لتب باز اینجا با قلقله میخواد. لتبتغوا. غین هم از حروف استعلاست. فضلا من ربکم. ضاد هم باز از حروف استعلاست، غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش میم، ادغام با غنه. فضلا من ربکم. و من ربکم نون ساکن بعدش را، ادغام بدون غنه. من ربکم و را حکمش استعلاست چون فتحه داره. من ربکم و میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. ولتعلموا عدد السنین. السنین الف لام شمسی است. والحساب. الحساب هم الف لام قمری است. اگر ما روی والحساب توقف بکنیم اینجا با قلقله میگیره چون ساکنش کردیم. اگر عبور کردیم نه. والحساب و کل شیء. و اگر باز توقف بکنیم روی والحساب مد عرض سکون هم میشه. میگیم والحساب میشه 2 حرکت یا 4 حرکت یا 6 حرکت داد چون میشه مد عرض سکون وقتی توقف بکنیم. ولی اگر عبور بکنیم نه قلقله‌ای هست و نه مد عرض سکون. میگیم عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. میشه مد طبیعی.
و کل شیء فصل. تنوین بعدش اخفای حقیقی. فصلنا، صاد از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. تفصیل، باز صاد از حروف استعلاز تفصیل مد عوض، عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 12 از سوره اسراء. اما آیه 13 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. بله، آیه 13 از سوره اسراء. و کل مد تبیس، انسان نون ساکن بر سین اخفای حقیقی. تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. انسان الزمناه، پس تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. الزمناه میم ساکن بعدش نون اظهار شفوی. طائره، تا از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع تا قلب، میگیم تا، نمیگیم تا. طائره فی عنقه. و مدی که در طائره هست مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد بخواد و را هم حکمش استعلاز چون فتحه داره. و های ضمیر مد صله صغراست به مقدار 2 حرکت که طائره، نمیگیم طائره. طائره فی عنقه. اینجا اگر توقع بکنیم فی عنقه با سکون ها و قاف از حروف استعلاست. اگر عبور بکنیم فی عنقه، های ضمیر میشه مد صله صغرا. و نخرج خا از حروف استعلاست. و نخرج را هم ترقیق است اینجا چون کسره داره. لهو، های ضمیر مد صله صغراست. یوم القیامه، الف لام قمری و قاف هم از حروف استعلاست. کتابا یلقاه، تنوین بعدش یا ادغام با غنه یلقاه و قاف از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. یلقاه منشورا، نون ساکن بعدش شین اخفای حقیقی و را هم حکمش استعلاز چون تنوین نصب روشه. منشورا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 13 از سوره اسراء. اما آیه 14 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: اقرأ کتابک کفی بنفسک اليوم علیک حسیبا. بله، آیه 13 آیه 14 معذرت میخوام. اقرأ اینجا قاف از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و اینجا قلقله هم داره. اقرأ و را هم حکمش استعلاز. کتابک کفی مد تبعیض همینا. بنفسک الیوم مد تبعیض. علیک حسیبا، حسیبا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 14 از سوره اسراء. اما آیه 15 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. بله، آیه 15 از سوره اسراء. من اهتدى، اینجا الف وصل. من اهتدى، نمیگیم من اهتدى، این اشتباهه. من اهتدى نمیگیم، من اهتدى، یعنی انگار دیگه الف حذف میشه در حالت وصل. من اهتدى و الف آخرم باز ترقیق نازک تلفظ. من اهتدى نمیگیم من اهتدى، نه، من اهتدى فانما نون مشدد قول نمیدیم 2 حرکت. یهتدی لنفسه، اینجا اگر توقف بکنیم
لنفسه با سکون ها. اگر عبور بکنیم لنفسه، های ضمیر مد صله صغری است. و من ضل نون ساکن به داد اخفای حقیقی و داد از حروف استعلا است. فانما مشدد، نون مشدد دو حرکت غنمی، یضل داد باز از حروف استعلا است. علیها ولا تزر را حکمش استعلا است چون ضمه داره. و زیراتون باز اینجا رای بعدی هم حکمش استعلا است. و زیراتون وزر تنوین بعدش واو ادغام با غنه و را باز حکمش استعلا است. اخرى خا از حروف استعلا است و را هم حکمش استعلا است چون فتحه داره. و الف هم تابع را غلی است، میگیم اخرى نمیگیم اخره. اخرى و ما كنا نون مشدد دو حرکت غنه میدیم. معذبین حتی نبعث با اینجا قلقله میخواد. نبعث رسولا را حکمش استعلا است چون فتحه داره. رسولا و رسولا مد عوضی از تنوین. این هم از احکام آیه 15 از سوره اسراء. اما آیه 16 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَ فِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. بله، آیه 16 از سوره اسراء. و اذا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اردنا را حکمش استعلا چون فتحه داره. دال قلقله میخواد و اردنا مد جایز منفصل. ان نهلک نون ساکن بعد نون ادغام با غنه. قریة قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. را هم حکمش استعلا چون ساکن قبلش فتحه اومده. تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. قریة امرنا را هم حکمش استعلا چون ساکن قبلش فتحه اومده. متر فیها مت تا صفت همز داره اینجا و را هم حکمش استعلا چون فتحه داره. ففسقوا قاف از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. فحق علیها القول قاف از حروف استعلا است. القول الف لام قمری. فدمرناها را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلا است. تدمیرا دال قلقله میخواد اینجا و تدمیرا را هم حکمش استعلا چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه، حکم استعلا به خودش میگیره و اینم تدمیرا. اینم از احکام 16 از سوره اسراء. اما آیه 17 هم از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. بله، آیه 17 از سوره اسراء. و کم اهلکنا میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. من القرون الف لام قمری و قاف از حروف استعلا و را هم حکمش استعلا چون ضمه داره. من بعد نوح نون ساکن بعدش با اقلاب است اینجا حکمش قلب یا اقلاب. من بعد نوح اینجا اگر توقف بکنیم نوح میشه مد عارض للسکون. میتونیم 2 حرکت یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اگر بخوایم عبور بکنیم من بعد نوح و کفا تنوین بعدش واو ادغام با غنه نمیشه. و کفا مد طبیعی است. بربک را حکمش استعلا چون فتحه داره. بذنوب مد طبیعی است. عباده
باز مد تبعیض و ها های ضمیر مد صله صغراست. خبیرا بصیرا، خبیرا بصیرا. خا از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره یا تنوین نصب روشه و تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست. بصیرا و صاد هم از حروف استعلاست و را هم باز حکمش استعلاست چون تنوین نصب روشه. بصیرا مد عوضی از تنوین به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. اینم از آیه 17 از سوره اسراء. اما آیه 18 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. بله، آیه 18 از سوره اسراء. من کان، نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. یرید العاجله، را ترقیق است چون کسره داره. العاجله الف لام قمری. عجلنا له، های ضمیر مد صله صغراست. فیها ما نشاء، مد نشاء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. لمن نريد، نون ساکن بعدش نون ادغام باغن. را حکمش ترقیق است، نازک تلفظ میشه. ثم میم مشدد 2 حرکت غنه میدیم. جعلنا مد تبعیض. له های ضمیر مد صله صغراست. جهنم باز نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. یصلاها صاد از حروف استعلاست ولی تلفظ میشه. مذموما مدحورا، مذموما مدحورا. تنوین بعدش میم ادغام باغنه. مدحورا، دال اینجا قلقله میخواد. مدحورا. را حکمش استعلاست چون تنوین نصب روشه و مدحورا مد عوض از تنوین. و اینم از احکام آیه 18 از سوره اسراء. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.